کسی در ماشین ما را عکس میگیرد. دستگیر کردن لازم. میگوریزد، زود باش. پدر او میمیرد. کلیش جواب ده آخر. تو در کجایی؟ با شما آسیب رسید جناب؟ نه. تمامی درها را محکم کنید و تمامی محافظان برسان. بگذار در دروازه اساسی جمع آیند. یگان کس را به درون راه ندهند و یگان کس را برآمدن هم نمانند. در درون کسی نماند. خوب شده است جناب. دکتر جیغ زنیم جناب؟ نه، گفتم را اجرا بکن. پولاد اکا از ما شبه میکرد. اکای میمتی رفت. نه برای آن که شبه دارد عبدالحی. او عادت کرده است. او به اندازه کافی داناست. اگر در بیرون شنوند فکر میکنن که جدا شده اید. در کوچه ها یعنی عبدالحی. سر هر چند قسمی بدن نیز هست، اما به هر حال میپوسد. اما من میمتی را دوست میدارم. من به این راه نمیدهم. شاید او هم مرا دوست می‌دارد. گوش میکنم. من محمد قراخانی پولاد. بفرمایید. یک مشکل سر زد. زود به خانه‌ام بیا. با کلیش تماس گرفتن نمیتوانم. با آنهای بیا که باوری داری. التماس خواهش میکنم. به زودی میآیم. بچه ها را بگیر. بهترین باشند و مسلح. با کجا که؟ نزد قراخانلی. ما بدام افتیدیم. زن مرده است. آنها ما را عکس گرفتند. اگر دستگیر نکنیم پگاه در صحیفه های اول روزنامه ها خواهیم بود. آخر هیچ کس نمیدانست که ما در این جاییم. تمام شد. آرام شو دخترم، آرام شو. پدر فیرای میمیرد. تشویش نکش، همش خوب میشود. پدر مادرم چرا فیرای رو پرون؟ او سلاح رو از کجا گرفته است؟ چرا این کارو کرد؟ فیرای ما رو کشتن میخواست صفیه.
التماس آرام شو و مادرت را نظارت بکن. بیا برخیز. محمد را میکشت. چرا؟ تو را کی فرستاد؟ من مردن نمیخواهم. اگر بگویی من همه کار را میکنم تا تو زنده مانی. بگوی که تو را کی فرستاد؟ کمک کنید. پدر التماس طبیب را جیغ زن. بگذار نمیرد. تو را کی فرستاد؟ کی صدا نشانک را به خانه من آورد؟ تو کیستی؟ در اینجا چی گپی هست؟ قلیچ کجاست؟ قرخانلی چرا خودش اقصان زنگ زد؟ این شاید دام باشد اکا. پس چرا با آدمانت بیا گفت؟ خودت تنها بیا میگفت می آمدم. اکا ما چی کار میکنیم؟ با کی کار خواهیم کرد؟ ما چی هدف ها داریم؟ ما مافیاییم و یا دولت؟ چیزی رو نمیدونیم. اگر تو هم در این باره فکر کنیم پس ماشین را نگاه دار. تو هم از ماشین فرو عبدالحی. هدف ما روشن است. الحال که مافیا را محو نکردن دولت، مافیا که محو شد محمد. کوشش کن که به او رسیده گیری. پیش راهش را بند. خوب شده جناب. بگوی. لعنت به تو. پدر او گپ زده نمیتواند. پدر این کارو نکن. او مرد. محمد نمیمیرد. محمد نمیمیرد. نمیمیرد. ایستا! ایستا!
بچه های اینجا امنیتی بیرونی هست. بچه های من باشن امنیتی داخلی را تأمین میکنن. عبدالحی تمامی بچه ها را تفتیش بکن. هیچ کس اینجا را ترک نمی کند. فاماکه بینا را محاصره کنید. بچه ها شما با عقب گذارید. یکی از شما در اینجا ایستاد. کارش را به انجام رسان. درا به چشمانش نگر. تو امکانیت داری. پران او را. تو احتمال دیگر چنین امکانیت نداشته باشی. همه در دستان من است. دشمن در پهلویم است. پران او را. پران او را. بکش او را و همه به آخر میرسد. در کجایی؟ نرگس همسایه دروازه شما باز است. بانو صباحت بانو صباحت بانو صباحت بانو صباحت بانو صباحت صباحت در اینجا چی گپ است؟ ما را دعوت کردن. اکای پولاد در درون است. وضعیت را بین. خوب شده جناب. این زن از کجا پیدا شد؟ خوب استی دخترم. تو در پهلوی مادرت بیمان. نترس. اکنون از چیزی نترس. مادر، این چگونه زندگی است؟
من وقتی به درون در آمدم در دستی نرگس سلاح بود. در پهلویش باشد دخترک ایستاده بود. من تا در کردم سلاح تیر خالی کرد. دخترک تیر خورد. اما سلاح از کجا پیدا شد؟ چرا دخترک را پراند؟ من چیزی را نفهمیدم. در درون یک صدا پخش کنه خوابیده بود. دخترک کیست؟ نامش فرعیه. به نزدیکی آمده بود. خانم نرگس سلاح را چه خیلی از او گرفته است؟ چیزی نمیدونم. تو در کجا بودی قلیچ؟ ما بدام افتیدیم. لعنت به او. وقتی از خانه می برآمدم سپارش دادم که او را جواب دهید. وقتی که از خانه اون زن می برآمدیم ما را عکس گرفتند. مجبور شدیم که تعقیب کنم. کدام زن قلیچ؟ صباحت. صباحت؟ آن زن مرده است. عموما چه روی داده ایستاده است؟ کسی به ما دام گذاشته است. هیچ کس نمیدونست که من به نزد او میروم. جسد را به ما بار کردن خواستند. فرعی را که پراند. این خانه را گوش میکنم. منکه پولاد را همیشه احترام دارم و خواهم داشت، اما بعضا راهها جدا میشوند. جدایی ما نه برای آن است که نیرویمان را از دست دهیم، بلکه برای آن است که آن را بیشتر صاحب شویم. من میروم. هیچ کسی را با خودم نمیگیرم. آنهایی که میمانند گناهکار نمیکنم و حتی نمیپرسم که چرا در اینجا میمانی. اکای پولاد خبر دارد اکا؟ چرا او با ما شرح نمیدهد؟ پولاد علمدار خبر دارد، اما این قراری من است. او اگر میخواست که من بیروم این را برویم میگفت. من در پهلوی اکای پولاد میمونم. البته اگر نادرست نفهمید. من با شما ام اکا. من هم با شما اکا. من هم با شما اکا. در همین جایم. تو هیچ چیز رو ندانسته به کجا می روی؟ آیا دهه دختر از مرگ هست؟ به آن جایی که شما می روید. اگر گویم رد می کنی؟ اکا اگر کارهای اوباشی باشد رد می کنم. من قسم خوردم. اما غیر از این هر کجایی که خواهید می روم. ما جدا می شویم میرهن. از کی اکا؟ از اکای پولاد. مگر این ممکن است؟ اکنون می روی یا نمی روی؟ اکا میماتی چونی نگوید. من عذاب این را زیاد کشیدم. چون این جدایی به نفع ما نیست. این تقدیر است. شما چونین میکنید تا من به دهه برگردم. شما مرا میسنجید؟ از برای خدا یک و یک بار خیسته به کجا میروید؟ شوخی ارهن شوخی. ما را مرگ جدا میکند. میرزا چی گپ است؟ اکای میماتی کجا رفت؟ اکای پولاد کجاست؟ ارهن سرم گرنگ شده است. با تو شرح داده نمیتوانم. یافتم. تمامی حجره ها را بیکاب. این که او را راه دادن این فهم است، اما آنها تجهیزات برای گوش کردن را چه خیلی برید کردند؟ من این را نمیدانم عبدالحی. شاید وقتی که بنا ساخته میشد و شاید بعد آن.
و شاید با دخترک. او همه با تنهایی اجرا کرده میتوانست. شاید تنها نباشه. قلیچ در خانه صباحت چی کار میکرد؟ آنها صباحت رو از کجا میشناسند؟ صباحت رو کی کشته است؟ این زن نقل کرده میتوانست که چیزی را میدانسته است و یا یگان چیز را پنهان میکرده است. آدمی سومی در عکس بوده در حقیقت هیچ کس است. اکا ما این همه رو حل کرده نمیتوانیم اگر دولت در پس ما نباشد. دولت اگر حل کرده میتوانست ما در اینجا چی کار میکنیم عبدالحی؟ تفتیش کنید اسد. اگر بگورانند و گویند که از سکته دل فوتید از گور بیرون میکنیم. فهمو جناب. سر اول از خانه او عکس را بیرون کنید بعد جسدش را. 2 نفر در عکس اصلا بانو صباحت مردند. سیومینش را نمیدانم. تو آن عکس را پیدا کنو به من بیار. میتا آن را از من بیهوده پنهان نکرده است. ادوکات خیلی زیرک است. شاید نسخه‌اش باشد. جناب او ما را رد میکند. برو بترسان. بگذار بچون این کارها دخالت نکند. او حالا جوان است نمیفهمد. میتا او را استفاده میبرد. بگذار عکس را بدهد و خودش برود. این اکنون مشکل ماست. тамоми пули нақдро ӯ ба номи пулот гузаронидааст. дар бонк? чунин корҳо аз тариқи бонк намегузаранд. ин пулҳо дар ҳеҷ куҷо қайд нашудаанд. аввал ин ки чаро додааст? сониян инро исбот карда намешавад, чунки онҳо дар ҳеҷ ҷо зикр нагардиданд. баъдан ягона роҳи исбот кардани ин он аст ки пулодинро дар суд тасдиқ мекунад. аммо он одаме ки ман ӯро медонам ҳаргиз ба ин розӣ намешавад. биёед ман ҳамаашро ба шумо нақл кунам. шумо бошед он чӣ ки лозим аст боқӣ мегузоред. чаро чунин кардааст? пулот барои падаратон кист? агар аз берун нигарем домодаш. ман гумон доштам фотиҳа расмият аст. чунин аст, аммо қисми расмӣ ба охир расид. падарам мералро ба хориҷа фиристод. сабаб? чунки ӯ бо душманони падарам буд. ин барои парвандаи мо хеле муҳим аст. агар баёноти бону мирал барои шумо ба кӯмак расондан кофӣ бошад, он гоҳ мо имкони пирӯзӣ дар ин парвандаро хоҳем дошт. мирал ба туркия омада наметавонад. мо аз хориҷа низ бо ёрии сафорат баёнотро гирифта метавонем. ӯ дар кадом мамлакат аст? ман намехоҳам ки мирал ба ин кор дахолат кунад. аммо маҷбурем. шояд хоҳаратон бо амалҳои шумо розӣ нашавад. метавонад пурсад ки беогоҳии ман чаро чунин рафтор кардед? илтимос, биёед миралро ҳамроҳ накунем. мирал ба ин кор дахл надорад. ин ҷой барои идораамон мувофиқ аст. ин корро тамом мекунем ва ҷои нав меҷӯем. ака ҳозир чӣ кор мекунем? сараввал кори қаиқронро тамом мекунем. баъд одамонро киро мекунем то ҷои наве пайдо кунем. ака мо ҳар коре накунем моро чун одамони акай пулот қабул мекунанд. пас аз ҷудошавӣ чӣ фоида? шумо намегӯед ки мо рафтем. мегӯед ки акай пулот аз кӯчаҳо рафт ва акнун кӯчаҳоро акай мемати назорат мекунад. аднан, ту ӯро назорат хоҳӣ кард. дар куҷо хӯрок мехӯрад, дар куҷо мехобад, дар куҷо зиндагӣ мекунад, бо кӣ дар тамос аст, чанд муҳофиз дорад. худам танҳо ака? эрдаган, ту бачаҳоро аз гурӯҳи кӯҳна ҷамъ ор, онҳое ки ҳозир бекоранд. ҳамаашонро даъват кун. хуб шудааст ака. дар кори охир вақтамон нахандед. то аз ин доғ халос нашавем, мо ҳеҷ коре карда наметавонем. зудтар амал кунед.
این حادثه از آن که تصور میکنیم خیلی بزرگتر است. اما برای معلوم کردن آن که در سر این کی میستد ما باید این سوءقصد را پر بیاموزیم. با این کار کلیش مشغول می شود. شما اگر زید نباشید من میخواستم که با این کار شخصا پولاد مشغول شود. چرا؟ در بیرون کسی هست آنی که عضو عائله نیست میتواند که وضعیت را عاقلانه بها دهد. شاید من هم گناهکار باشم. میخواهم که این را نیز به نظر گیرند. این اگر شما را قانع گرداند پس من شخصا به این کار مشغول می شوم. میخواهم که این کار در داخلی عائله ما باقی ماند. از اینکه تو را عضو عائله هم حساب میکنم این کار را به تو میسپارم. من چنین میخواهم. من همه را شنیدن میخواهم. تمامی حادثه را آموختن میخواهم. در نوبت اول معلوم کردن میخواستم که بانو نرگس سلاح را چه خیلی یافته است. بانو صباحت مرد؟ متاسفانه مرده‌اش را در خانه‌اش پیدا کردند. بسیار غمگین شدم. دوغوبای مرا به نزدتان فرستاد تا آگاه سازم که حیاتتان در خطر است. خواهش کرده رسونم که شما پرونده علی جندن را بندید و اینکه من بعد این پرونده را ما خواهیم برد. من دیگر به کسی باور ندارم. من از کجا میدونم که بانو صباحت را شما از میانه برداشته اید؟ و شما دانستن این مهم نیست. در پرونده یک عکس و 2 جسد هست. ما تنها معلوم نکردیم که سیومش کیست. من چه خیلی تخمین کرده میتوانم که شما در رابطه به این مسئله چیزی رو معلوم کرده نتوانستید. بله، اما عکس رو برنگرداندند. شما خواهش کنید. همه چی گل شده است. التماس یک نسخه عکس رو به من دهید. ما نداریم. بانو الف، دوستان عائله‌تان را خطر تهدید میکند. شما مجبورید که به ما باور کنید. میدانم این تو را خسته میکند، اما تو باید به ما بگویی که سلاح را از کجا یافتی؟ من خواب دیدم محمد. 2 بار او را دیدم. دختر را دیدم. فیرایه را؟ بله، من در این باره به صفیه گفتم، فهماندن نتوانستم. دهشتناک بود. او خونی تو را گرفت. خونت از کتاب جاری می شد. دیروز این خواب را بار دیگر دیدم. بعد از جایم خستم محمد. با دشواری تا به زینه پایه رفته است. صفیه را جیغ زده است، اما صفیه جواب نداده است. با زینه پایه بالا برآمده است و حجره ها را دور زده است تا اینکه حجره فیرایه را یابد. وقتی که نرگس به حجره در آمده است فکر کرده است که از هوش می رود. نیرویش نمانده بوده است. حتی نمی دانست است که چی را می جوید. اما دلش گواهی داده است که دستخلطه دخترک را بین و او آن را گشاده چیزی می جستگیش را یافته است. لغت فرانسوی، عیناً چنین لغتی که در کتابخانه من بود.
وقتی که عیناً چنین لغت را در کتابخانه من می‌بیند از درونش تپانچه یافته است و آن را گرفته است. کتاب را در جایش مانده سلاح را آوردن خواسته است تا به من نشان دهد. وقتی که از حجره می برآمد خویش راستی را شنیده است. دخترک لعلی را می گذارد. او نه لغت را بلکه کتابی دیگر را می گیرد. بعد صدا پخش کنک را می برارد. بعد لغت را گرفته می بیند که سلاح نیست. وقتی که او گریختن می خواست نرگس او را نگاه داشتنی می شود. فیرایه به فریب کردن شروع کرده است. نرگس یک روی کرده او را رها نکرده است. من و صفیه وقتی که به حجره در آمدیم محمد سلاح رو پرتایید. محمد نمیمیرد. هیچ کس نمیمیرد. تپانچه رو به من دهید. آن رو محمد پرسید. من به او میبرم. کنی به من دهید. صفیه با فرایه علاقه داشت؟ بله. از اینکه صفیه در خارج زندگی کرده بود با آدمان خوب معامله می کند. من با او گپ زدن میخواهم. من این جناب رو نمیشناسم. حجتهایش رو بینم. لازم نیست اکای حکمت. من میشناسم. من یک چیز رو نمیفهمم. همه در طرفی مایند و حتی مرده ها نیز در طرفی مایند. اکنون ما به شما باور کرده از این کار دست کشیده عکس رو میدهیم. خواهش شما رو اجرا مینماییم. پس ما از کجا میدونیم که شاید شب تصادفاً گاز در گیران میموند و یا با سبب دیگر ما نمیمیریم؟ کو جواب دهید؟ نامتون اسد بوده؟ کلمه عربی معنای شعر. این طور نکن اکای حکمت. هیچ کار نکردم. چون او در طرف ماست بیگذار بگوید که به علی دخل نخواهد کرد. هم عکس هم جانم را میدهم. من علی جاندان را نمیدانم، اما حجت ها را خوندم. وقتی که علی جاندان در خارجه بود او نام حکمت را چون رمز استفاده می برد. ما را نیز به کارهایش وارد کرده است.
التماس ما رو فریب نکنید. خواهش میکنم مخصوصا برای علی فریب نکنید. وای غلطی بود. دوستی کردن میخواست. در صورت امکان در آشخانه می نشست و صحبت میکرد، اما گویا که با من صحبت کردن نمیخواست. در چی باره صحبت میکردید؟ من میپرسیدم، او کوتاه جواب میداد. گفت که اویلش دور است و باز یک برادر همخون نیز دارد. برادرش طبیب است. نام و جایش را گفت؟ نه، گفت که مناسبت های او با خانوادهش خراب شدن. من دیگر نپرسیدم. باز چی؟ گفت که پیش از به کار در اومدن از دوست داشتهش جدا شده است. او بدرشک بوده است. فرایه او را پرتافته است. نام، جای؟ نه. باز چی؟ من میکوشم که به خاطر آرم. چرا به این کار شما مشغول میشوید نه پلیس؟ که باز مافیا به تفتیشات شروع کرده است؟ میتوانید استراحت کنید اگر خسته شده باشید. من خسته نشدم. این تنها عجیب است. توجه شما را باز چی جلب کرده میتوانست؟ او به نظرتان شاید غلطی نموده بود؟ یگان چیزی شبهناک را به وجود آورده بود؟ به یاد آورده نمیتوانم. به یاد آوردم. من به نزد پدرم میرفتم. در راه فرعی رو واخوردم. او مرا پی نبرد. وقتی که او را جیغ زدم سخت ترسید. قریب لغت ها رو از دستش میافتوند. من تو رو ترساندم. من شما رو پی نبردم بانو صفیه. فرانسوی میآموزی؟ برای دیدن گرفتم. در جایش میگذارم. اگر خواهی میتوانم کمک رسانم. من فرانسوی را میدانم. با خوشنودی، اما حاضر نه. من سخت خسته شدم. خواب دارم. کدام وقتی که خواهی بیا. تشکر. یعنی او لغت ها را از بیرون آورده، کتاب ها را با اصل عوض کرده است. بعد شما به کتابخانه رفته، در آنجا کتاب ها را عوض کرده است. بعد لغت ها را گرفته در دست خلطه‌اش گذاشته است. یعنی چی خیل؟ او لغت ها را چه خیل به درون آورده است؟ تشکر. شما خیلی کمک رساندید. من به هر حال نفهمیدم که چرا عیناً شما به این کار مشغولید. یک آدم مرد. هر یک نفری ما با یک اندازه‌ای به مرگ او رابطه دارد. اما او کارهای بدی کرده است. بانو صباحت به ما یگان کار بدی نکرده است. ما هم نمیخواستیم که این طور شود. به کسی که این زن را میشناختند نشان دادیم. او آخر از سکته قلب مرده است. از یک پیاله آب هم مردن ممکن است. عمر پدر از یک جانب حق است. من به این هم به سکته قلب باور نمی کنم. اما ما خطا کردیم. ما در کار با عکس هوشیاری را از دست دادیم. میدانستیم که زن به کار خفناک وارد گردیده است. ما از هر نفری از پیش برآمده درباره عکس پرسیدیم. و شما با این چسبیدید دکه حکمت. ما چی چاره دیگری داشتیم؟ من بس نمی کنم که چاره دیگر داشتیم یا نه. آدم امروز اسد از باعث مهربانی و یا تهدید کرده گفت که حیات ما در خطر است. با این کار دخالت کردن لازم نیست. همین طور گفت؟ گفت دکه حکمت. نظام الدین بای نیز در همین باره گفت. با فکرم موضوع علی را بستن لازم. معلوم که غیر از ما دیگران نیز به این کار مشغولند. اکنون وقتی که بالای علی پرده اسرار برخاست، کسی پرده رو باز پایین کرد. ما باز در تاریکی موندیم. من نگفته نمیتوانم که در درونم چیست. عجبا، برای مخفی موندن علی صباحت رو کشته باشد. پسر من قاتل نیست. روزهای استراحت فرعی با تو رفته بود؟ بله جناب. چی کار کرد؟ به کجا رفته بود؟ مفصل فهمان. من با او قریب تماما معاشرت نکردم. من راننده عادیم. او اصلا با هیچ کاری مشغول نشد. هر هفته او را در همان یک جای میدیدم. در کجا؟ کچوب و مایونز گذارید.
дар боғҳо сайр мекард, гурусна шуда картошка мехарид. ҳамеша як чизро мехӯрд. ҳар навбат ба ман ҳам пешниҳод мекард. ман боре ҳам бо ӯ ғизо нахӯрдам. баъд дар рӯи хараке нишаста соатҳо китоб мехонд. ӯ як дастхалтаи калон дошт. дарунаш пури китоб буд. боз чӣ? боз пештахтаҳои мағозаҳои атриётро тамошо мекард. сипас баъди ними шаб ба хона бармегашт. аз ягон ҷо ягон чиз гирифтед? як бора аз дукони моли заргарӣ харид ки ба дастпо намонам буд. ҳафтаи гузашта бошад як китоб харид. чӣ гуна китоб? китоби ғафси хориҷӣ. китоб хонда одатан ба хона бармегашт. он рӯз хоҳиш кард ки бозам сайру гашт кунем. ман ҳам розӣ шудам. пас аз 10 дақиқаи дигар ӯ дар назди китобфурӯше қарор гирифт. китобҳоро аз назар гузаронда дар ҷояшон мегузошт. фурӯшанда аз духтарак чашм намеканд. луғати фаронсавӣ доред? якто дорам, арзишаш гарон аст. аммо китоби аслӣ аст. пул дорам. $50 миллион. духтарак ба ӯ пулро дароз карду мо ба хона баргаштем. рӯзи хуш. ака китобфурӯш шояд дар ҳамон ҷо бошад. ба фикрам не, вале ба ҳар ҳол бипурс. шояд ягон кас маълумот диҳад. хуб ташкил кардаанд. вобастаи он ки духтарак кадом китобро интихоб мекунад рамз гузоштаанд. духтарак луғат хостааст ва онро гирифтааст. китоби қимат ва пул дорам рамзи онҳост. яъне ҳеҷ касро намешносад. ҳамин тавр ака. низоми ҳуҷайраҳо. духтар танҳо касеро мешиносад ки аз ӯ фармон мегирад. ягон кас ба ман мефаҳмонад? чаро падари мафия ҳамаро бозпурс мекунад? умуман чӣ рӯй дода истодааст? духтарам, ӯ падари мафия нест. падар, ман рӯзнома мехонам. дар ин мамлакат дар рӯзномаҳо ҳар чиз навиштан мегирад. бихон, аммо бовар накун. падар, мо ба полис хабар намедиҳем. баъд агар фаҳманд метавонанд моро гунаҳгор кунанд. ту мехоҳӣ ки модаратро ба ҳабс гиранд, София? модарам моро ҳимоя кард. ин боз ҳам бадтар. ҳеҷ кас коре накардааст. як зан бошад шуморо ҳимоя кардааст. ки ба ин бовар мекунад? падар, духтарам, ба сарамон хатар омад. ин баҳри амнияти худамон махфӣ боқӣ мемонад. хаста набошед. саломат бошед. дар ин ҷо як китобфурӯш буд, Сайяр. имрӯз наомадааст. дар ин ҷо ҳеҷ гуна китобфурӯше нест. танҳо дар кидиое аст. бародари ман якшанбеи гузашта дар ин ҷо якчандто китоб харид. ними китоб нест. аз фиребгарон чиро интизор будед, ҳа? ба ёд овардаам. барои 1 соат омада буд. ана дар ин ҷо паҳн кард. мо ӯро пеш кардем, аммо ӯ пофишорӣ кард. ба полис занг задем. ӯ молашро ғун дошту ғайб зад. ӯ чӣ намо дошт? мумкин ки шиносам. агар дар ин ҷо набошад, шояд дар дигар ҷой мефурӯшад. ман одами оддиам. ман дар хотир надорам. туро чӣ хел меёбӣ? ташаккур.
کار اکنون فهماست اسد. این قرخانلی است. شما چه خیلی فهمیده جناب؟ به یادم آمد اسد. این قرخانلی است. ما وقتی که جمعیت را سازمان دادیم قرخانلی هم با ما کار میکرد. در این حدود به صفت فروشنده افلیسون با سلاح تأمین میکرد. اصلا باشد صباحت را از آنجا آورده بود. طوری که میدانم اصلا یک نقشه فکر کرده برآورد. این دختر را از کیپر آورد و در یتیم خانه به کار ماند. پسر قراخانلی را دزدیده به صباحت داد. خوب، اما برای چی؟ ما این را معلوم میکنیم اسد. اینکه علی جندن پسری قراخانلی است این انیق است. میتا عکس را نداد. یا او با قراخانلی کار میکند و یا برای آنی که قراخانلی را این کار میکند. در میان محافظان یگان ضعف هست. آنها هر نوع کتاب را باید تفتیش میکردن. که هم فکر میکند که در درون کتاب سلاح هست. طبق قاعده ها تفتیش باید کرد. اما این دختر با خود کتاب گرفته اطرافیان را عادت کننده است. تو آیا ملتمان را نمیدانی؟ همین که در دست کسی کتاب اینند میگیرند. فرعی را کی به کار گرفته بود؟ اکای بدردین، این کار افلاس نیست. با برادرتون کمک رسانید. اکا از برای خدا بیوروکراتی لازم نیست. شما اگر از روی رقم نشانی رو معاین کنید من میندار بشدم. من حاضر به شما گفتم نمیتوانم که چی گپ است. ماشین را شاید به خودم گیرم. آنها چی انسان هایند؟ مرد یا زن، دوست و یا نه، مافیا و یا یگان کسی دیگر. شما برای یک نشانی چقدر مجبور کردید که التجا کنم؟ من کمالش تقایم رو حرمت نمیکنید. انا همین خیلی گپ زنید دکا جان. شما گوداگ روان کنید خودم زنگ میزنم. رقمی ماشین رو نوشته ده؟ خوب اکا انتظارم. آه خدایا چه خیلی تو مرا دوست میداری ها؟ یگان حادثه روی داده ها. تو مرا گوش میکردی؟ عیب است. شرم نمیداری؟ سراغه رو یابیم. رقم تلفنش رو یافته میتوانیم؟ نقل کنی کوشش میکنم که کمک رسانم. ای برکلا میرزاد خوجا، دنیا چرخ گردان است. خوبی کن من هم میکنم. سرگذشتم رو به تو میگویم. اما گپ بین خودمون. از دهانی ما گپ نمیبراید. ما یک کارمند داشتیم خنده. بعد اون که او به نفقه برآمد ما کوشش کردیم که آدمان را کرا کنیم اما یگان نامزد موافق نآمد. بعد یک روز یکی خنده زنگ زد. گفت که یک همشهریش به استانبول آمده است و او کار میجوید و او خیلی با تربیه است. من به نزد یکی خنده رفتم تا بفهمم که برای من هم کار هست. یکی خنده گفت که دخترک را خوب میشناسد و او پدر ندارد و در حالت بد قرار دارد. خرسند میشد اگر در استانبول برایش کار یافت میشد. دخترک به دانشگاه داخل شده بود اما از سبب نرسیدن مبلغ تحصیل را دوام داده نتوانست. چی نام داری؟ فرعیه. اینجا بشین دخترم. انا به تو بهترین امکانیت. من دخترک را از طریق تمام راه و واسطات تفتیش کردم. همه تازه بود. برادر یا خواهر داشت؟ نه، او تنها است. یکم دختر گفته بوده است. مادرش باری دویم خانه‌دار شده است؟ قیدهای مخصوص نیستند.
خنده او را از دیه میشناخته است. گفته بود که مادرش خوب میشناختم و خانوادهش نیز سزاوار است. اکای خنده خیلی باوریناک است. کسی خطاهایش را ندیده است. نشانی آن مرد و مادر دختر را بده. البته، اما طوری که من میدانم مادر دختر بیرون از شهر زندگی میکند. رفته ندیدی؟ از اینکه اکای خنده کفیل بود فکر کردم که این حتمی نیست. من خطا کردم. چرا اون ماشین رو میگیری؟ رو یگون دیگرش رو گیر. با من رنگش پسند است میرزاد. رقمی تلفنش رو گرفتی، پس برای چی زنگ نمیزنی؟ زنگ میزنم. کاری تو چه؟ چی باید حاضر زنگ زنم؟ تو اول مرا صورت گیر. گوش کن ایرهان، اگر مرا با کارهای افلاس وارد کنی از خودت خفه شو. من هیچگاه کار افلاس نمی کنم. این گل هم در عکس باید باشد. کنی؟ ای خدا، در اینجا زیر میکنی در اونجا پیدا میشود. به نزدیکی با تلفن انسان رو هم میفرستند. ای توبه توبه. چی توبه میگویی؟ تو با این بزبلگیت به این تلفن نمیگنجی. من درباره آدمان لاغر میگویم. جناب حمدی 2 هفته پیش مرد. چه خیلی مرد؟ گفتند که سکته قلب. خوابش برد و دیگر بیدار نشد. او انسانی خوب بود. خدا رحمتش کند. پیش از مرگش به نزد او یگان کس آمده بود؟ یگان بیگانه توجه شما را جلب نکرده بود؟ نه، چشمان من خیرند. خب معنیش تشکری زیاد. بیا زود رویم، باز با مادر دختر یگان چیز نشود. فهمو. اومدم. گل رو یک طرف کن، رویت رو بینم. خانم نینا، منم. شما باید امضا گذارید. من از کسی گل انتظار نیستم. کی فرستاده است؟ یک مزاج خاص نامش مخفی ماند. کی بودنش رو میگویی؟ خیلی عزیز، ثروتمند، قامت بلند، خیلی زیبا، صاحب معلومات است، در خاندان خوب به کمال رسیده است، دوستدار ادبیات روس است. اوف، بس تمام، باور کردم. بگو که دیگر نامش رو ننوشته هیچ چیز روان نکند. اکای هرهان خودش میگوید که کیست. ایرهان. چرا این مردها گپ رو نمیفهمند؟ نگفتم آخر. جناب حمدی فرای را در اویله ثروتمندی به کار ماند. سلامت باشد. بسیار کاری خوب کرد. باری به همسایه‌مان زنگ زد. گفت که عزیزم برای دختر تشویش نکش، در اویله خوب به کار ماندم، تا تابستان انتظار شو، شاید که رخصتی گیرد. بیهوده تشویش نکش. من خیلی خرسند شدم. خداوند بگذار از دخترم راضی باشد. هر هفته به نام من پول میفرستد، وگرنه نمیدانم که زمستان رو چه خیلی سپری کرده میتوانستد. هر هفته پول میفرستد؟ بیچاره خودش
қариб ки нахӯрда ғами маро хӯрдааст. бо духтарам ягон кор шудааст. ӯ ягон гуноҳе кардааст. аз барои худо гап занед. чӣ рӯй додааст? نه خاله، ما از جای کاری او آمدیم. به خاطر امنیت آمدیم تا از شما خبر گیریم. پسرم، او رو حفظ کنید. او خواهرتان است. دخترم هیچ کس ندارد. پدرش مرده است. تنها تربیه کردم. هم کلان شد، هم غمی مرا میخورد. شما دیگر فرزند ندارید؟ فرایه یگانه فرزندم است. پدرش بر وقت فوتید. این کیست؟ فرایه وقتی که لیتسه رو ختم نمود عکس گرفته بود. التماس دخترم رو بیکار نمونید. این کیست؟ فرایه. کدام فرایه؟ فرایه اصلی، آنه که باید اینجا می آمد. این چی معنا دارد؟ آنچه که جناب خنده گفته بود و فرایه حقیقی این راست است. این زن به جناب خنده زنگ زده است. جناب خنده باشد دخترک را به نزدش دعوت کرده است. دخترک با مادرش خیر و خوش کرده، به راه برآمده و به استانبول رسیده است. از جایی که او میزیست و تا استانبول جایی نیست که او را گرفته میتوانستند. در ایستگاه او را یک شخص پیشواز گرفته است و گفته است که او را خنده فرستاده است. دختر به ماشین سوار شده غیب زده است. وقتی که برای کار شما خدمتگار می جستید، در این لحظه خانه اتان را گوش کردند و این انیق است. همین که نام جناب خنده را گرفتید، او را نیز گوش کردند. وقتی که مادر فرایه حقیقی زنگ زد، زود دختر عوض کننده را آماده کردند. چون که این دختر وقتی که بانو صفیه در مورد آیلش پرسید، معلومات غلط داد. توکل کرد. بعداً به جناب خنده فرایه قلبکی را معرفی کردند. اماکی حمدی، من فرایه ام. اوه، خوش آمدی دخترم. سوی قصدی که به احتمالیت کلان شروع گردیده بود پیش از نقشه به آخر رسید. به خاطر آن که مادرش نفهمد و جناب خنده را پیدا کردن نتواند، جناب خنده را کشتند. نقشه عالی. آن چیزی که آنها به حساب نگرفتند، این خواب همسرتان است. این دویم گروه کریوه است. یعنی آنها با ما سوی قصد کردن میخواستند. صاحب کاری کلان این تو بودی. شبه های پولاد ثابت گردیدند. کروه؟ نه. کی؟